Artemis SCID disease، بیماری آرتمیس SCID. Artemis temples، معابد آرتمیس. Artemis asteroid، سیارک آرتمیس. Artemis archetype، کهن الگوی آرتمیس. آرتمیس به معنای طبیعت وحش، شکار، الهه ماه. به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما عزیزان. آرتمیس یکم، ملکه هالیکارناس، شهر باستانی در ترکیه امروزی، نخستین دریاسالار زن جهان بود که در 480 سال قبل از میلاد مسیح زندگی می‌کرد. او فرماندهی بخشی از ناوگان ایران را در زمان خشایارشا به عهده داشت. پدر او لوگدامیس فرماندار هالیکارناس و مادرش اهل کرت یونان بود. آرتمیس پسری داشت که جانشین او شد. او زنی شجاع، خردمند و استراتژیست بود که به رغم زمان خود نقش مهمی در سیاست و نظام ایفا کرد. او یکی از معدود فرماندهان زن در تاریخ نظامی باستان است. در نبرد آرتمیزیوم، آرتمیس رهبری نیروی دریایی ایران را به عهده گرفت و در نبرد سالامیس نیز با تاکتیک‌های نظامی خلاقانه مورد تحسین خشایارشا قرار گرفت. او تنها فرماندهی بود که مخالف درگیری دریایی بود و پس از شکست به خشایارشا توصیه کرد به ایران بازگردد و ادامه جنگ را به مردونیه بسپارد. هرودوت، شاعر یونانی، همیشه از آرتمیس به نیکی یاد کرده است. آرتمیس الهام بخش زنان در طول تاریخ بوده و به عنوان یکی از برجسته ترین زنان تاریخ ایران شناخته می شود. مادر آرتمیس یکم اهل کرت یونان بود. او نام دخترش را بر اساس نام یکی از ایزدبانویان یونان آرتمیس گذاشته بود. اما به راستی الهه آرتمیس که بود که محبوبیت ویژه داشت. افسانه آرتمیس دختر زئوس و لتو بود. لتو شدیداً مورد حسادت هرا واقع شده بود. او باردار بود. هرا اجازه نداده بود که هیچ سرزمینی اجازه زایمان به او بدهد. لتو سرگردان بود. همه سرزمین ها از خشم هرا می ترسیدند. فقط یک جزیره شناور به نام دلوس او را پذیرفت. لتو در هنگام زایمان 9 روز و 9 شب رنج دردناکی را تحمل کرد. او در کنار درخت خرمایی قرار گرفت و آن را فشرد و نخست آرتمیس را به دنیا آورد و آرتمیس به مادر کمک کرد که در زایمان قول دوم آپولو به دنیا بیاید. آرتمیس الهه شکار، طبیعت وحشی و ماه بود و همواره با تیر و کمان طلایی خود در جنگل‌ها و دشت‌ها به گردش می‌پرداخت و از حیوانات وحشی محافظت می‌کرد. آرتمیس الهه بکارت نیز بود. او با گروهی از نیمف‌ها و پری‌ها همواره در مناطق طبیعت آزاد زندگی می‌کرد و تمام مردان را از حریم خود دور نگه می‌داشت. او از زنان باردار در هنگام زایمان محافظت می‌کرد. روزی شکارچی جوانی به نام آکتئون گرم در تعقیب آهویی در جنگل بود. در مسیر خود به چشمه‌ای رسید و آرتمیس را دید که با نیمف‌های خود در حال شنا کردن است. مرد به حریم شخصی آرتمیس ورود پیدا کرده بود. این باعث خشمگینی آرتمیس شد. با مشتی آب به صورت آکتئون پاشید و گفت: اکنون برو به همه بگو که آرتمیس را بی حجاب دیده‌ای، اگر که بتوانی بگویی. آکتئون از این جادو ناگهان به گوزنی تبدیل شد. وحشت زده پا به فرار گذاشت. سگ‌های شکاری خودش که اکنون صاحبشان را نمی‌شناختند به تعقیب او پرداختند و او را تکه تکه کردند. این بود سرنوشت کسی که به حریم الهه بکارت تجاوز کند. از دیگر افسانه‌های آرتمیس افسانه کالیستو بود. کالیستو نیمف زیبا و همیشه همراه آرتمیس بود که زیبایی خیره کننده‌ای داشت. زئوس عاشق کالیستو شد. او برای فریب این نیمف خود را به شکل آرتمیس درآورد و به کالیستو نزدیک شد. کالیستو که گمان می‌کرد با بانوی خود سخن می‌گوید فریب خورد و مورد تعرض
زئوس قرار گرفت. آرتمیس نمی توانست خطای پدرش را مجازات کند، اما می توانست نیمفی را که اکنون باردار بود تنبیه کند. آرتمیس کالیستو را از جمع نیمف‌ها طرد کرد و او را به خرسی تبدیل نمود. کالیستو در پیکر خرس فرزندش آرکاس را به دنیا آورد. سالها بعد آرکاس که اکنون شکارچی قهاری شده بود در جنگل با خرسی روبرو شد. او نمیدانست این خرس مادرش است. کمان خود را برای شکار آماده کرد. زئوس برای اینکه از این تراژدی جلوگیری کند هر دو را به آسمان برد. کالیستو را به دب اکبر خرس بزرگ و آراکس را به دب اصغر خرس کوچک تبدیل کرد. از دیگر افسانه ها افسانه اورون است. اورون شکارچی غول‌پیکر و قدرتمند و شکارچی قهار بود. او تنها مردی بود که اجازه داد آرتمیس را همراهی کند. آنها با یکدیگر به شکار در جنگل‌های وحشی می‌پرداختند. آپولو که نگران نزدیکی خواهرش با این مرد بود، نقشه‌ای طرح کرد. یک روز کرون در دریا شنا می‌کرد و تنها سرش از آب بیرون بود. آپولو به آرتمیس گفت: آیا می‌توانی آن نقطه سیاه در افق دریا را با تیرت بزنی؟ آرتمیس که غرور تیراندازی داشت، کمان خود را کشید و با دقت به هدف زد. وقتی به ساحل رفت تا پیروزی خود را ببیند، با پیکر بیجان اورون مواجه شد. آرتمیس از شدت اندوه او را به صورت فلکی در آسمان قرار داد تا برای همیشه در آسمان شب بدرخشد. از نمادهای آرتمیس تیر و کمان، ماه، گوزن، سگ شکاری و درخت سرو است. آرتمیس و برادرش دوقلو بودند. آرتمیس طبیعت و شهود را نشان می‌دهد و آپولو خرد و نظم را. هر دو به عنوان دو روی یک سکه تصویر می‌شوند. در روم باستان آرتمیس به نام دایانا شناخته می‌شود. آرتمیس تاج هلالی بر روی سر دارد و می‌درخشد. او راهنمای مسافران و گمگشتگان در شب است و آنها را راهنمایی می‌کند. گرچه آرتمیس به عنوان الهه شکار شناخته می‌شود، اما او بانوی حامی حیوانات نیز نام دارد. او کسانی را که حیوانات را بیرحمانه شکار می‌کنند یا مورد آزار قرار می‌دهند را تنبیه می‌کند. کاربرد واژه آرتمیس در اپونیم‌ها و اصطلاحات علمی: پزشکی، بیماری آرتمیس SCID. برخی کودکان با بیماری ژنتیکی نادری به نام آرتمیس متولد می‌شوند که سیستم ایمنی آنها کاملا از کار می‌افتد. تاکنون تنها راه درمان این بیماران پیوند مغز و استخوان بود که دارای عوارض شدیدی بود. دانشمندان اخیراً روش انقلابی ابداع کردند. 1. سلول‌های بنیادی را از خود بیمار جمع‌آوری می‌کنند. 2. در آزمایشگاه ژن معیوب را که پروتئین آرتمیس را تولید می‌کند را ترمیم می‌کنند. 3. سلول‌های سالم شده را به بدن بیمار باز می‌گردانند. در آزمایش روی 10 کودک سیستم ایمنی همه شروع به کار کرد. برخی توانستند واکسن بزنند و از عوارض خطرناک پیوند جلوگیریش کنند. این بیماری به دلیل نقص در ژن ایجاد می شود که پروتئینی به نام آرتمیس تولید می کند. این پروتئین شبیه الهه آرتمیس در اساطیر یونان عمل می کند. محافظت از DNA آسیب دیده و ضروری برای رشد سلول‌های ایمنی و سالم. الهه آرتمیس حامی کودکان بود و این درمان نیز برای کودکان طراحی شده است. باستان شناسی معابد آرتمیس. 1. معبد آرتمیس یا آرتمیسیان در شهر افسوس. این معبد یکی از عجایب 7گانه جهان باستان بود که نزدیک سلجوق امروزی در ترکیه قرار داشت. این معبد به الهه یونانی آرتمیس تقدیم شده بود و در طول تاریخ 3 بار بازسازی شد. اولین معبد در 700 سال پیش از میلاد بر اثر سیل نابود شد. دومین معبد با حمایت مالی کروزوس پادشاه لیدیا ساخته شده بود و در سال 356 پیش از میلاد به دست فردی به آتش کشیده شد. سومین و با شکوه‌ترین نسخه معبد
که توسط خود اهالی افسوس ساخته شد به اندازه‌ای خیره کننده بود که در فهرست عجایب هفتگان جای گرفت. امروزه تنها بقایای اندکی از این بنای تاریخی موجود است. 2. معبد آرتمیس در اردن. این معبد یکی از شاخص‌ترین بناهای تاریخی دوره رومی در خاورمیانه است که با 11 ستون باقی مانده به ارتفاع 20 متر و 13 سانتی متر و تزئینات مرمرین در سده دوم میلادی ساخته شد. این معبد که هرگز تکمیل نشد پس از ممنوعیت آیین‌های پگان در سده چهارم به تالار عمومی و سپس قلعه مسکونی تبدیل شد و با وجود زلزله 749 میلادی بخش‌های از آن تا به امروز باقی مانده است. آرتمیس یکی از الهه‌های محبوب یونان باستان بود و به افتخار او جشن‌هایی به صورت سالانه برگزار می‌شود. نجوم. سیارک آرتمیس. آرتمیس 105 105مین سیارک کشف شده است که در سال 1868 کشف شد. از دیگر نامگذاری‌های دیگر در عرصه فضا و فضانوردی به برنامه آرتمیس می‌توان اشاره کرد. برنامه آرتمیس بازگشت انسان به ماه تعریف شده. ناسا با همکاری چندین کشور برنامه آرتمیس را برای فرود انسان روی ماه تا سال 2026 طراحی کرده است. هدف اصلی این پروژه فرود اولین زن و فرد رنگین پوست در قطب جنوب ماه و ایجاد پایگاه دائمی است. این برنامه گام مهمی برای سفرهای آینده به مریخ محسوب می شود. 18 فضانورد برای مأموریت‌های آرتمیس انتخاب شدند. آرتمیس 1 2022 یک پرواز آزمایشی بدون سرنشین بود و آرتمیس 2 2024 فضانوردان را به مدار ماه میبرد. آرتمیس 3 2025 پس از 53 سال انسانها را دوباره روی ماه فرود میآورد. آژانس‌های فضایی اروپا، ژاپن، کانادا و دیگر کشورها در این پروژه مشارکت دارند. فضاپیمای اوریون و سامانه فرود انسان نقش کلیدی دارند. نمونه برداری از یخ ماه و تست فناوری‌های اکتشافی از اهداف علمی این مأموریت است. برنامه آرتمیس فصل جدید را در اکتشافات فضایی بشر رقم خواهد زد. روانشناسی. کهن‌الگوی آرتمیس. آرتمیس به عنوان الگوی زن وحشی نیز شناخته می شود. دکتر جین شنودا بلون در کتاب خدایان در هر زن آرتمیس را کهن‌الگویی برای زنان مستقل، هدفمند و متمرکز توصیف می کنند. این زنان شجاع و طبیعت دوست هستند و در تمام مراحل زندگی تأثیرگذار می باشند. دوران کودکی دختر آرتمیسی با وجود رفتار پسرانه از جنسیت خود راضی است. او لجباز، حمایتگر و عاشق طبیعت است و اعتراض به اراده‌اش باعث کاهش اعتماد به نفسش می شود. در نوجوانی عاشق فعالیت‌های بیرونی و کاوش در طبیعت بوده و به تایید دیگران نیاز ندارد. او علاقه‌مند به یادگیری است و می‌تواند در رشته‌های مختلفی از جمله علوم، هنر و ورزش موفق باشد. در فعالیت‌های اجتماعی سیاسی ممکن است نقش رهبری را بپذیرد و به دنبال کاری با ارزش درونی باشد. در محل کار منظم بوده و از استقلال مالی برخوردار است. او روابط خواهرانه دوست داشتنی دارد و ذاتاً فمینیست است. با مردان رقابتجو بوده و از سلطه‌گری مردان متنفر است. با مردانی که حمایتگر و برابر هستند ارتباط بهتری برقرار می‌کند. زنان این کهن‌الگو معمولاً مجرد می‌مانند تا استقلالشان حفظ شود. آنها بر روی اهداف زندگی، آزادی و حرفه‌ایشون متمرکز می‌شوند. آرتمیس، زیبایی طبیعی، اصالت و ظرافت. آرتمیس در صنعت مد و تجارت. برند آرتمیس یک برند بلغاری است در تولید لباس‌های زنانه دستدوز که با الهام از الهه یونانی آرتمیس گرفته شده است. اصالت، طبیعت و مدرنیته را در هم می‌آمیزد. این برند با تکیه بر سنت‌های دوزندگی اروپای شرقی و استفاده از بهترین پارچه‌های طبیعی اروپایی، محصولاتی منحصر به فرد با دوخت ظریف و کیفیت ممتاز خلق می‌کند. لوگوی برند آرتمیس به زیبایی فلسفه و هویت این برند را در قالب نمادهای بصری
بیان می کند. طراحی لوگو ترکیبی هوشمندانه از چند المان کلیدی است. 1. نماد سوزن و نخ، نشانگر اصالت تولید دستدوز، تأکید بر هنر و ظرافت سنتی. 2. کمان، نماد الهه آرتمیس، اشاره به نام و هویت اسطوره‌ای برند دارد و نماد قدرت، ظرافت و ارتباط با طبیعت است. 3. المان‌های دستساز، خطوط ارگانیک و غیر متقارن اثر دست هنرمندان در طراحی لوگو حس گرمی و اصالت تولیدات را به همراه دارد. آرتمیس با تلفیق المان‌های فولکلور بلغاری و خطوط معاصر سبک خاصی را دنبال می‌کند. در واقع طبیعت و دنیای مدرن را در هم می‌آمیزد. کاربرد افسانه‌ای آرتمیس در اتاق درمان. 1. بازیابی غرایز طبیعی و قدرت درونی. کتاب زنانی که با گرگ‌ها می‌دوند اثر کالریسیا پنکولا استس یک رویکرد عمیق روانشناختی مبتنی بر اسطوره‌ها و قصه‌های کهن ارائه می‌دهد. این کتاب در سال 1992 منتشر شد و به یکی از تأثیرگذارترین متون در روانشناسی زنان و درمان روایتی تبدیل شده است. استس زن وحشی را با گرگ مقایسه می‌کند، موجودی باهوش، مراقب، شهودی و وفادار به خانواده. روش‌هایی برای بازیابی طبیعت وحشی و سالم زنانه پیشنهاد می‌شود. 1. داستانگویی درمانی، استفاده از قصه‌ها برای شناسایی الگوهای ناسالم در زندگی. 2. کار با رویا، تفسیر رویاها به عنوان پیام‌هایی از ضمیر ناخودآگاه. 3. نوشتن خلاق، نوشتن داستان‌های شخصی برای بازتعریف تجربیات زندگی. 4. آیین‌های نمادین، ایجاد مراسم و آیین‌های شخصی برای گذار از مراحل مختلف زندگی. 5. ارتباط با طبیعت، بازگشت منظم به طبیعت برای تجدید ارتباط با غرایز طبیعی. 6. کار با بدن، توجه به پیام‌های بدن و احساسات جسمانی. 7. هنر درمانی، استفاده از نقاشی، موسیقی و حرکات برای بیان احساسات سرکوب شده. در اتاق درمان جهت درمان فردی چنین عمل می شود: کمک به زنان برای شناسایی روابط سمی و چگونگی خارج شدن از آن، بازیابی اعتماد به نفس و قدرت تصمیم گیری صحیح، پذیرش احساسات غیر قابل قبول چون حسادت، خشم و شهوت، همچنین کشف استعدادهای خلاقانه سرکوب شده. 2. نمادهای آرتمیس. تیر و کمان، نماد اصلی آرتمیس که نشان دهنده مهارت او در شکار و تواناییش برای ضربه زدن از راه دور است. تیرهای نقره‌ای او نمادی از مرگ سریع و بدون درد برای زنان بود. ماه، آرتمیس با ماه پیوند داشت و به عنوان الهه ماه شناخته می شود. ماه نشان دهنده جنبه شبانه، رازآلود و چرخه طبیعت است که با زندگی زنان نیز ارتباط دارد. گوزن، حیوان مقدس و همراه آرتمیس که نماد چابکی، زیبایی، وحشی و آزاد است. سگ شکاری، همراهان وفادار آرتمیس در شکار که نشان دهنده هوشیاری، وفاداری، مهارت. لباس کوتاه شکار نمایی از آزادی حرکت، عملگرایی و دوری از تشریفات و قیود سنتی زنانه آن دوران می باشد. 3. بایوفیلیا. بایوفیلیا یا زیستگرایی به معنای ارتباط ذاتی و عاطفی انسان با طبیعت و موجودات زنده است. این اصطلاح نخستین بار توسط اریک فروم در سال 1964 و سپس ادوارد ویلسون با رویکرد تکاملی مطرح شد. بایوفیلیا از دو واژه بایو به معنای زیست و فیلیا به معنای دوست داشتن گرفته شده. طبق فرضیه بایوفیلیا، انسان‌ها به دلیل سیر تکاملی خود به صورت غریزی به طبیعت گرایش دارند، همان گونه که به طور طبیعی به مراقبت از کودکان و حیوانات تمایل نشان می‌دهند. آرتمیس نمادی از تجسم مفهوم بایوفیلیا است. بایوفیلیا به پیوند انسان و طبیعت اشاره دارد و آرتمیس نیز به عنوان نگهبان جنگل‌ها و حیوانات و ارتباط عمیق بین انسان
و طبیعت را بازتاب میدهد. بسیار عالی. تا افسانه دیگر، تا درودی دیگر، بدرود.